میکنه که دستت را به دامن او بزن، از او پیروی بکن، چون او تو را مستقیم با ضمانت پروردگار عالم و با ضمانت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به بهشت میبرد. و تا وقتی که بر راه او هستی، از او اطاعت میکنی، با او هستی، حرف او را میشنوی، دیگر هیچ غم و غصه ای نداری، هیچ حزن اندوهی نداری، هیچ تشویشی نداری. اینه که عصمت ملازم با امامت. وقتی کسی که معصوم شد، یعنی هر حرف او حکم خدا هست، دیگر همه عالم باید حرف او را بشنوند، چون حرف او حرف خدا هست. لذا پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم معصوم بودند. اون کسی که جانشینش باشه باید معصوم باشه. و ما میدانیم کسی از مخالفین ادعا نکردند که غاصبین حق امیرالمؤمنین علیه السلام معصوم بودند، بلکه ما شنایع اعمال اونها و قبایح افعال اونها و ظلمهای اونها و ستمهای اونها و کارهای اونها که فسق صریح هست و فجور هست، همه اونها رو ما میدانیم، در عالم مشهوره، در بین تواریخ معروفه، متواترا نقل شده، غیر قابل انکاره. لذا وقتی که معصوم در جامعه باشد، وقتی کسی که عصمت همچنانه ای داشته باشد که خدا او را مطهر قرار داده، انت منی به منزلت هارون من موسی، حضرت هارون علیه السلام عصمت داشت. عصمت هارون نسبت به موسی، بله، موسی مثلا چقدر عصمت داشت، هارون به خاطر خلافت او، جانشینی و شراکت امر او عصمت دارد. خب پیغمبر اکرم عصمتش هزاران مرتبه از عصمت موسی بالاتره، پس عصمت امیرالمؤمنین علیه السلام هزاران مرتبه از عصمت هارون بلندتره. چون که فرق نگفت که شما مانند هارون هستید، فرمود نسبت بین من و تو همان نسبت بین هارون و موسی هست. پس رسول خدا چون مقامش خیلی بلند هست، امیرالمؤمنین علیه السلام هم مقامش از هارون و از موسی خیلی بلندتره. علی کل حال عصمت که ثابت شد، خیلی از مقامات ثابت میشه، از جمله امامت که بعدش هم حالا من میگم که امامت رو ما از طریق دیگر هم ثابت میکنیم. يا شرب وسيم أقرب عاشق عام الفاز بالفاز الموم الحقائج وفوض